مسئله 3.45. توی مسئله یک هواپیما داریم میگه اگر که فرض کنیم چرخهای جلوی هواپیما قفل هست، در حالت ترمزگیری قرار داره، در حالتی که موتور روشن هست و حالتی که موتور خاموشه مقدار عکس العمل چرخها رو نسبت به هم پیدا کنیم. وزن هواپیما رو داده 1800 کیلوگرم و مقدار نیرویی که هواپیما میتونه تولید بکنه رو هم داده 3000 نیوتن. خب در حالت اول فرض میکنیم که هواپیما روشن نیست، هواپیما خاموشه. عکس العمل چرخها به این ترتیب هست: یک بی وای اینجا داریم، یه بی ایکس به خاطر ترمزها اینجا داریم و یه دونه آی وای هم اینجا داریم. اگر هواپیما خاموش باشه مقدار نیروی بی ایکس هم حذف میشه عملاً. یک نیروی وزن هم اینجا داریم به مقدار 1800 کیلوگرم یا به اصطلاح W. خب در حالی که هواپیما خاموشه اگر بخوایم عکس العمل چرخها رو به دست بیاریم میتونیم از رابطه سیگما M حول نقطه A استفاده کنیم تا آی وای و بی ایکس حذف بشه. عملاً مقدار گشتاور حول نقطه A حساب میکنیم، میشود بی وای ضرب در فاصلش که هست 4.8 بایستی با نیروی وزن که هست 1800 نیوتن 1800 کیلوگرم ضرب در فاصلش که هست 4 متر برابر باشه. خب میتونیم بی وای رو از این رابطه به راحتی حساب کنیم. بی وای میشه 1800 ضرب در 9.8 ضرب در 4 تقسیم بر 4.8 میشه 14700 نیوتن. این مقدار بی وای. حالا اگر مقدار آی وای رو بخوایم حساب کنیم از رابطه سیگما اف وای مساوی با 0 استفاده میکنیم. تعادل در جهت وای میشه آی وای به سمت بالا به اضافه بی وای که 14700 هست بایستی با نیروی وزن که هست 1800 ضرب در 9.8 برابر باشه. خب مقدار آی وای از این رابطه به دست میاد. مقدار آی وای میشه 1800 ضرب در 9.8 تقسیم بر ضرب در 9.8 منهای با 14700 مقدار آی وای می شود 2940 نیوتن. خب این مال حالتی که هواپیما خاموش باشه. در حالتی که هواپیما روشنه به جز این موارد یک نیروی تی 1800 تایی هم داریم. خب میتونیم نیروی 1800 تایی رو به این نقطه منتقلش بکنیم. نیرو در راستای خودش قابلیت جابجایی داره و اینجا تجزیهش میکنیم نیرو رو به مؤلفه عمودی و مؤلفه افقیش. قبل از اینکه بخوام تجزیهش بکنم این فاصله رو هم بهتر پیدا بکنم چون توی گشت آورگیری لازم دارم. برای این فاصله از این مثلث استفاده میکنم. این مثلث ارتفاع کل رو ما اینجا داریم 1001.4. اگر این مثلث رو طولش رو پیدا بکنم میتونم این فاصله باقی مونده رو هم به دست بیارم. خب این فاصله باقی مونده میشود 1.4 منهای با خب توی این مثلث این زل رو دارم 4 متر و این زاویه رو هم داریم 12 متر. یعنی من اگر بخوام این فاصله رو پیدا بکنم میتونم از تانژانت تتا استفاده کنم. تانژانت تتا میشه نسبت ضلع مقابل که میخوایمش به مجاور که وتره. پس x میشه 4 ضرب در تانژانت 12 درجه. پس می نویسم 1.4 منهای 4 تا تانژانت 12 درجه. حساب کنم مقدارش رو 1.4 منهای 4 ضرب در تانژانت 12 درجه می شود تقریبا 55 صد. خب این فاصله رو پیدا کردیم. خود نیروی تی رو هم تجزیهش میکنیم به مؤلفه افقیش که میشه تی کوسینوس تتا و مؤلفه عمودی که تی سینوس تتا باشه. خب حالا میایم مجدد برای حالتی که موتور روشنه گشت آورگیری میکنیم مجدد حول نقطه آ. سیگما ام حول نقطه آ مساویه با 0. خب یک نیروی وزن داریم به صورت ساعت گرد. پس میشه 1800 کیلو ضرب در 9.8 ضرب در بازوش هم 4 متره. یه دونه بی وای داریم به صورت پاد ساعت گرد منهای با بی وای رو مقدارش رو نداریم منهای بی وای ضرب در 4.8.
دیگه چی داریم؟ مؤلفه عمودی تی سینوس که هست میشه. مؤلفه افقیش رو هم داریم که گشتاور ساعتگرد ایجاد میکنه. پس میشه به اضافه با تی رو داریم 3000 تا ضرب در کوسینوس 12 درجه ضرب در بازوش رو هم که پیدا کردیم مقدار 55 صدم ضرب در 55 صدم مساویه با 0. خب میتونیم از این رابطه مقدار بی وای رو برای حالتی که هواپیما روشنه به دست بیاریم. خب بی وای میره اون سمت تساوی که علامتش مثبت بشه. 1800 ضرب در 9.8 ضرب در 4 به اضافه 3000 ضرب در کوسینوس 12 ضرب در 55 صدم تقسیم بر 4.8. مقدار بی وای می شود 15036. 15036 این مقدار بی وای. حالا رابطه سیگما اف وای برابر با 0 رو مجدد می نویسم. در جهت عمود رو به بالا یه بی وای داریم که مقدارش رو داریم الان 15036. یه دونه آی وای داریم که مقدارش رو نداریم به اضافه آی وای. یه دونه تی سینوس تتا داریم که می شود 3000 ضرب در سینوس 12 و همه اینها بایستی با وزن که بوده 1800 کیلو ضرب در 9.8 با هم دیگه در حال تعادل باشن. خب مقدار آی وای رو میتونم از این رابطه به دست بیارم. آی وای میشود 1800 ضرب در 9.8 منهای با 3000 تا سینوس 12 درجه منهای با 15036. مقدار آی وای میشود 1980. 1980. حالا صورت سوال میگه که چند درصد ما تغییرات داریم در این دو حالت. خب میتونیم از روی ارتباط بین این مقادیر در حالتی که موتور خاموشه و حالتی که موتور روشنه این مقدار رو حساب کنیم. خب در حالتی که موتور روشن بوده مقدار بی وای پس بنویسم ضریب F برای نقطه برای بی وای نیروی عمودی F برای نقطه A برای نقطه A در حالی که موتور هواپیما روشن بوده نیرو شده 1980 تا منهای حالتی که موتور خاموش بوده 2940 هست. 2940 تقسیم بر 2940 در حالتی که موتور خاموشه. پس مقدارش میشه 1980 منهای 2940 تقسیم بر 2940 تقریبا میشه منهای با 32.6 درصد. منهای 32.6 درصد میشه نسبت عکس‌العمل چرخ‌های A. عکس‌العمل چرخ‌های B رو حساب کنیم. F B می شود در حالتی که هواپیما روشن بوده داشتیم مقدار F B رو 15036 منهای وقتی که وقتی که موتور خاموشه منهای 14700 تقسیم بر 14700 مقدارش رو حساب کنیم. 15036 منهای 14700 تقسیم بر 14700 تقریبا میشه 2.2 درصد افزایش رو داریم در حالتی که موتور روشنه برای چرخ‌های بی. پس مقدار عکس‌العمل ها رو نسبتشون رو میتونیم به این ترتیب حساب کنیم.